سلام دوستان، مریم بانو هستم. امروز با آموزش الگوی رکابی در خدمتتون هستم. برای رسم این الگو اول میایم الگوی اولیه بالاتنه رو رسم کنیم. شما میتونید این الگو رو بر اساس الگوی تیشرت یقه کشباف که داخل کانال هست رسم کنید. من الگومو رسم کردم. الان میخوام مدل سازی رکابی رو انجام بدم. این قسمت جلوی الگوی ما هست و این قسمت پشت الگوی ما هست. ما اول میایم طراحی که برای سرشانه نیاز هست رو انجام میدیم. میایم اندازه سرشانه رو از وسط نصف میکنیم. 2 سانت به طرفین میریم و علامت میزنیم. 2 سانت این طرف علامتی که زدیم و 2 سانت این طرف علامت. کاری که این قسمت انجام دادیم روی الگوی پشت هم انجام میدیم. وسطش رو پیدا میکنیم، وسط سرشانه رو پیدا میکنیم، علامت میزنیم. از این علامت 2 سانت به طرفین میریم و علامت میزنیم. قسمت جلوی الگو از گودی گردن 4 تا 6 سانت میایم پایین، علامت میزنیم. علامت اولی رو که نزدیک به گوشه گردن هست به این قسمت از گودی یقه وصل میکنیم. ابتدای این علامت رو حدود 1.5 سانت به حالت زاویه قائمه، یعنی این قسمت باید حالت زاویه قائمه داشته باشه، صاف میایم و طراحیشو با پیستوله انجام میدیم. به این شکل. از قسمت زیر حلقه حدود 1 تا 2 سانت پایین میایم و این علامت رو به زیر حلقه وصل میکنیم. به این شکل. میتونید با پیستوله هم این طراحیتون رو انجام بدید. برای قسمت پشت هم دقیقا همین کار رو انجام میدید. از گودی گردن 2 سانت پایین میایم و علامتی که به گوشه گردن نزدیک هست رو به این شکل به قسمت گودی گردن وصل میکنیم و از زیر حلقه 1 تا 2 سانت میایم پایین، علامت دوم رو به زیر حلقه وصل میکنیم. به این شکل. شما میتونید قسمت یقه پشت رو باز کنید. سلیقه‌ای هست این قسمت، ولی چیزی که در بازار موجود هست این هست که یقه پشت رو یک مقدار خیلی مختصری باز میکنن و به این قسمت وصل میکنن. چون یقه ما هم قسمت جلو و هم قسمت پشت خیلی باز شده و یقه بازی هست، حتما باید لقه گیری بشه. لقه رو به این شکل لحاظ میکنیم. یقه روی خطی که یقه رو طراحی کردیم، روی خط سرشانه 0.5 سانت میایم پایین، به گوشه سرشانه وصل میکنیم. این قسمت دورریز ما میشه. در قسمت پشت هم همینطور از سرشانه 0.5 سانت میایم پایین و به گوشه سرشانه وصل میکنیم. این قسمت دورریز ما میشه. به این شکل الگوی رکابیمون رو طراحی میکنیم. قسمت جلو و قسمت پشت. مراحل دوخت رکابی به چه شکلی هست؟ مرحله اول این هست که ما باید نوار و ریب درست کنیم از جنس تریکو. یعنی شما این رکابی رو که از جنس تریکو دوخت کردید، نوار و ریبتون هم باید از همین جنس و کشی باشه. آموزش درست کردن نوار و ریب داخل کانال هست. شما نوار و ریبتون رو درست میکنید. مرحله اول دوختمون این هست که بعد از درست کردن نوار و ریب سرشانه های این رکابی رو به همدیگه وصل میکنیم. بعد میایم دور یقه لباس رو اندازه میزنیم.
هر عددی که به دست اومد منهای 3 تا 5 سانت میکنیم. نوار اریبی که میخوایم برای یقه برش بزنیم باید 3 تا 5 سانت کمتر از دور یقه لباسمون باشه. بعد میایم دو سر نوار اریب رو به هم دیگه میدوزیم و دور تا دور یقه رو نوار دوزی میکنیم. پس موقع دوخت یک مقدار باید نوار اریب رو بکشیم. میتونیم مثل کش دوزی نوار اریب رو 4 قسمت کنیم، یقه لباس هم 4 قسمت کنیم و نوار اریب رو به دور یقه بدوزیم. مرحله بعدی این است که پهلوی رکابی رو به هم دیگه وصل میکنیم و حلقه های لباس هم نوار اریب میدوزیم، دقیقاً مثل یقه لباس. و در انتهای کار قسمت پایین رکابیمون رو حدود 2 سانت به سمت داخل تا میکنیم و دوخت میزنیم. امیدوارم که از آموزش امروز هم نهایت استفاده رو برده باشید. موفق و پیروز باشید.